عزیز، امید است که خوب باشین در هر جای دنیا که هستین. امروز همراه شما عزیزان هستم، همراه یک رسیپی بسیار دلپذیر و خوشمزه. امروز میریم طرز تهیه پیتزای ایتالیایی و خمیر پیتزا را یاد میگیریم که بسیار آسان است و پرطرفدارترین غذا بین کوچک و بزرگ است و خوبیش است که مواد دلخواه ما را و به مقداری که خوش داریم روی پیتزا میتونیم باریم. خیلی تا آخر برنامه همراه ما باشین و بریم از خمیر پیتزا شروع میکنیم. پیش از اینکه برنامه ما را آغاز کنیم یادتان نره که سابسکرایب، لایک و همراه فامیلیتان شیر کنین تا که ویدیوهایم به شما اول برسه. مواد لازم ما برای جور کردن خمیر پیتزا است. اینجا من 2 تا آرد استفاده میکنم. یکیش نامش آرد سمیلین است. انفورمیشن در دسکریپشن باکس براتون میمونم تا که کلش ببینید. اینجا است آرد سفید و این آرد معمولی است. مک یک قاشق غذاخوری، بوره یک قاشق چایخوری، مایه خمیر یک قاشق چایخوری و اینجا میبینید که من مایه خشک استفاده میکنم و یک گلاس آب. میجرمنتشم به این است. همراه آب شروع میکنیم. یک گلاس آب مندازیم، خمیر مایه ما را مندازیم. طوری که باید خمیر مایه ما عمل کنه باید بوره را همراهش گرد کنین. اول میبینین که باز همو بابلکا میایه، یعنی که صحیح است. نه خمیر مایه هایی که در بازار است معمولا از نوع خشک است که می توانین مستقیما در آردتان استفاده کنین. البته باید از تازه بودن و عمل آمدن خمیرتان مطمئن باشین. در غیر این صورت بهتر است که خمیر مایه تان را با یک مقدار آب شیرگرم و شکر به عمل بیارین. بهترین راهش این است. بسیار خوب، حالا نوبت است که نمک ما را گرد کنیم. روغن زیتون ما را گرد میکنیم. خمیر پیتزا ساده ترین خمیری است که میتونین جور کنین و بهترین راهش است که آرد ایلک کنین. خب طبعا نتیجه بسیار خوب میگیرین همراه ایلک کردن و طوری که من براتون گفتم من آرد سفید استفاده میکنم و در بازار همیشه پیدا میشه، فقط برندهای مختلف دارن و این آردم آرد سمیلین است که بهترین است برای پیتزا جور کردن و حال همه چی را به هم مخلوط میکنیم. بسیار خوبش آمده و یک کمک روغن زیتون در کاسی ما میمانیم و مطمئن باشین که روغن در کل کاسیتان چرب شود. سرش را بسته میکنین و یک شب میمانین که سرش تیر شود و طوری که میبینید من خمیر پیش از پیش آماده کرده بودم تا که برای ویدیوی ما آماده باشم، خیلی یعنی که زیاد وقت ما رو نمیگیره. بسیار خوب دوستان، خمیر ما آماده است. تقریبا میره در جایی که گرم میمونیم تا که خوب برسه. از وقت استفاده میکنیم میریم سس پیتزای ما رو جور میکنیم. پیش از اینکه سس پیتزای ما رو جور کنیم خمیر زواله میکنم و در گوشگک میمونم تا که پسته‌ای برسه و آرد کوشش کنین که زیاد استفاده نکنین، فقط دستایتان یک ذره چرب کنین که در روغن زیتون و یک زوالگک جور کنین و پس بانین که برسه. طوری که میبینین هیچ آرد استفاده نکنین، یک دانه پلاستیک پاک میمونین و روش کمک چرب میکنین. من این چربی خود دستایم استفاده میکنم که زیاد چربی هم خوب نیست برش. این رو میمونیم تا که برسه. حالا نوبت است که سس پیتزای ما رو جور کنیم. همراه الیو اویل شروع میکنیم. روغن زیتون هم اندازیم. پیاز ما رو اضافه میکنیم. طوری که میبینین دوستان پیاز ما خوب سرخ نشده، یعنی که نمیال آماده است.
خیلی حرارتتان بسیار کم کنیم و ساستان استفاده کنیم. خیلی من یک قطعه تومیتو ساس رو به بانجان استفاده میکنم و میخوایم که بهترین ساس برای پیتزا داشته باشین. اینمی بسیار بسیار خوبش است. نامش سان ماریزانو تومیتو است. این را گرد میکنین یک ذره و مسالجات استفاده میکنین. طوری که شما میبینین بانجان رومی های ما زنده هستن. خیلی که از این ابزاری که داریم ما شما این را کوشش میکنیم که حل کنیم. حالا نوبت است که مساله ما را اضافه کنیم. امروی پودر سیر شروع میکنیم، پودر پیاز، مساله ایتالیایی، ریحان خشک، جانی بادیان، مرچ سرخ پرک شده، مرچ سیاه، اورگانو، نمک. کل مساله ما را مخلوط میکنیم امروی رب بانجان رومی تا که کل چیز خوب گرد شود. رنگ بانجان رومی ما بسیار خوب سرخ و مقبول است. که ساستان خوب خوشمزه بیایه میتونین که بوره استفاده کنین و این باعث میشه که ساس بسیار خوشمزه تر بیایه. و همچنان یک ذره پنیر پارمزان استفاده میکنیم. این ساس ما را زیادتر خوشمزه میکنه. مخلوط میکنیم و میمانیم که پخته شود کل چیز. طوری که میبینین ماندم که دیگ ما بجوشه و همزمان ما خواستم که بانجان رومی ها را حل کنم و حال نوبت است که ریحان ما را اضافه کنیم به خاطر که طعم و بویش بسیار خوب میکنه. ریحان تازه است. بازم گتش میکنیم، بسترش را بسته میکنیم، میمانیم به مدت 30 دقیقه که پخته شود. بسیار خوب عزیزان، ماندیم که ساس ما آماده شود. حالا نوبت است که خمیر ما را اوار کنیم. دو روش است که میتونید شما استفاده کنین. یکی است که اگر از این ورقه داریم بسیار خوب است، اگر نه میتونین یه ذره روغن چرب کنیم در ظرفتان و میتونین یک کمک آردان پاش بدین تا که خمیرتان نشسته اما زیاد آرد نه. ولی ما امروز از این ورق استفاده میکنم. کار ما آسان تر میشه. زوالی ما را خوب پس جور کردیم به خاطر که نمیخوایم یک سوراخک باشه در اونجا. پس میمانیمش در روی ورق ما و آهسته آهسته اوارش میکنیم و یادتان هم باشه که آرد استفاده نکنین. اگر خمیرتان در دستان میچسبید میتونین که روغن استفاده کنین. بسیار خوب دوستان عزیز، کل چیز ما آماده است و میبینیم که اینجا خمیر پیتزای ما را اوار کردیم و یک ذره استراحت کنه و همچنان ساس ما را آماده کردیم اینجا و ماندیم که به دمای درجه اتاق برسه به خاطر که بسیار خوب می باشه وقتی که ساس پیتزا را سرش بانیم. دیگه آماده استیم، میریم شروع میکنیم. یک کمک خمیر ما را سوراخ میکنیم به خاطر که باعث میشه که پوکانگکا به وجود نبیاین. این یک غذای بسیار مشهور ایتالیایی است. مواد لازمش هم که میبینین بسیار دلخواسته. ما یک ذره پیاز مندازم در رویش، چند رقم مرچ دورمه‌ای اینجا دارم، مرچ تند و اینجا سلامی دارم. خوبی ایسته که میتونین از دکانای عربی ایرا بخرین که گوشت حلال است. اینجا ما پنیر پیتزا دارم که بسیار خوبش است. نامش از موتزارلا چیز. خیلی میریم شروع میکنیم. اول ساس ما را برای پیتزا
عوار میکنیم. این سس یک بار امتحان کنین، بسیار خوشمزه است. بسیار خوب دوستان عزیز، پیتزای ما آماده شد طوری که میبینید و موادی که استفاده کردم مواد دلخوایم است. شما میتونین هر چیزی که خوش دارین امور استفاده کنین. فقط یادتان باشه که آونتان به درجه 550 باشه، پیش از پیش روشن باشه بهتر است و به مدت 10 دقیقه این را پخته میکنیم. خیلی پیتزای ما را در آون میمانیم. دوستان عزیز، پیتزای ما آماده است و ما بر شما یک دفعه امتحانش میکنم ببینیم که چطور است. بسیار خوبش دیده میشه و بویش هم بسیار خوب است به خاطر که ریحان سرش استفاده کردیم. نوش جان. واقعا جایتان امیال خالی است به خاطر که پیتزا بسیار مزه‌دار است. از خود تعریف نکنم اما واقعا مزه‌دار است. یک دفعه این رسیپی را امتحان کنین در خانه، مطمئنا خوشتان میاد و اگر کدام میهمان دارین میتونین این را جو کنین. بسیار مزه‌دار. دیگه خدا کنه که خوشتان آماده باشه و اگر کدام پیشنهاد چیز دارین میتونین همیشه در کامنت به من بانین. لایک و سابسکرایب یادتان نره و ویدیوی ما همیشه شیر کنین همراه دوستان و فامیلتون و میتونین در اینستاگرام ما برین در سحرز لایف 1 و خدا کنه که خوشتان آماده باشه. تا هفته دیگه و رسیپی دیگه، خدا حافظ شما.